درود بر شما عزیزان دل. من دکتر امیرحسین ربیعت هستم و خیلی خوش اومدید به یه ویدیو دیگه از کانال دکتر امیر. امیدوارم حال شما که دارید این ویدیو رو مشاهده میکنید بسیار خوب و عالی هم باشه. ببینید، در خاورمیانه و مخصوصا کشور ما خیلی اوقات شده که یه چیزی رو بولد میکنیم بدون اینکه اطلاعات کافی در موردش داشته باشیم. برای مثال میگن زردچوبه رو با ماست بخور چون خیلی برات مفیده. یا شده که خیلی از افراد نابینا بودن یا خیلی سخت میدیدن یا تار میدیدن و مقداری زردچوبه رو به چشمشون مالیدن و باعث شده که بیناییشون کامل برگشته و به حالت 100% هم تبدیل شده. اینا همه میشه گفت یک نوع افسانه هستن و ما اطلاعات کاملی در مورد خیلی از مواد غذایی و خیلی از مواد معدنی و ویتامین هایی که داریم مصرف میکنیم هم نداریم. در این ویدیو میخوام به طور ویژه به خطرات و ضررهایی که میتونه زردچوبه برای ما داشته باشه صحبت کنیم و ببینیم که آیا باید زردچوبه مصرف کنیم یا نه باید کاملا برعکس از مصرف کردن اون پرهیز کنیم. خیلی معطل نکنیم و بریم سراغ بررسی کردن این 7 نکته. اولی مورد، مشکلات معده‌ای. ببین، اگر شما جز افرادی هستید که دچار مشکلاتی در بخش معده‌تون هستید و یا قرص‌هایی رو مصرف می‌کنید و در واقع شما معده حساسی هم دارید، زمانی که زردچوبه رو مصرف می‌کنید متوجه میشید در قسمت بالای شکمتون و بخش نزدیک معده یک سری دردها رو حس می‌کنید. و بهتره که شما تا حدود که خیلی زیادی مصرفش رو کم کنید یا اگر میتونید کاملا مصرفش رو قطع کنید، چون زردچوبه جز موادی هستش که باعث میشه حساسیت معده ما بیشتر بشه و اگر مشکلاتی در بخش معده‌مون داریم این مشکلات خیلی هم بیشتر بشه. مورد دوم و بعدی اینه که اگر شما از قرص‌های رقیق کننده خون استفاده میکنید بهتره که از زردچوبه استفاده نکنید. چرا؟ چون که زردچوبه به اندازه هپارین که یکی از بزرگترین و قوی‌ترین رقیق کننده های خون هست میتونه تاثیر بذاره و زمانی که شما هم از زردچوبه و هم از رقیق کننده های خون، داروهای رقیق کننده خون استفاده میکنید، باعث میشه رگ‌های شما خیلی تغییر کنن و خون شما بسیار هم رقیق میشه و اینجوری ممکنه دچار خونریزی یا هماتوم هم بشید. اگر شما مرد هستید بهتره که زردچوبه رو بذارید کنار. مورد سوم خطراتی که زردچوبه میتونه برای بدن ما داشته باشه این که میزان تستوسترون بدن ما رو کاهش میده و مخصوصا اگر شما جز افرادی هستید که دچار کمبود تستوسترون یا میشه گفتش که دچار ناباروری هستید، بهتره که مصرف زردچوبه رو بذارید کنار. یا اگر آدم عادی و افراد عادی هم هستید که این مشکلات رو ندارید، بهتره میزان مصرف زردچوبه رو کم کنید تا میزان تستوسترونتون خیلی پایین نیاد و میشه گفتش که حالت عادی بدن خودتون رو داشته باشید. اما برعکس گزینه قبلی، اگر شما خانم هستید و همچنین باردار هستید بهتره که از زردچوبه استفاده نکنید. چرا؟ چون باعث میشه زردچوبه رحم ما رو بیشتر منقبض میکنه و زمانی که انقباض‌ها بیشتر بشه میتونه مشکلاتی در خود فرد یا در فرزندی که در شکم دارید به وجود بیاره. علاوه بر اون میتونه باعث مشکلاتی از قبیل زایمان زودرس هم بشه. و اما این رو باید بدونیم که اگر شما به میزان خیلی کم به عنوان ادویه بیاید زردچوبه رو استفاده کنید در غذاهاتون، خیلی نمیتونه باعث این اتفاقات بشه. فقط سعی کنید تا جایی که میتونید از مصرف خیلی زیاد اون پرهیز کنید. قبل از اینکه بریم مورد و خطرات بعدی رو با هم بررسی کنیم، اگر تا اینجا ویدیو دوست داشتید لایکتون نره و همچنین با سابسکرایب کردن این کانال میتونید به جمع ما بپیوندید. مورد بعدی چیه؟ ببینید، زمانی که شما از زردچوبه استفاده میکنید اون به مقدار زیاد باعث انقباض شدید کیسه صفرا میشه. زمانی که این کیسه صفرا دچار انقباض شدید بشه باعث ایجاد سنگ صفرا میشه و این سنگ صفرا میتونه مشکلات خیلی دیگری مرتبط به خودش ایجاد کنه. پس اگر شما دچار یک سری مشکلات، مخصوصا مشکلات از قبیل صفرا یا کلیه هستید، بهتره زیاد از اون استفاده نکنید. ببینید، مصرف زیاد زردچوبه باعث میشه که جذب آهن مختل بشه. ببینید، مخصوصا زمانی که افرادی که میشه گفتش میزان خون یا میزان آهن خونشون پایینه، بهتره که از زردچوبه استفاده نکنن. زمانی که شما میزان خون و میزان آهن خونتون پایین باشه قطعا میل پیش پزشک یا اینکه خودتون میید قرص‌های آهن رو تهیه میکنید و میل میکنید. اما اون قرص آهن که شما تهیه کردید نیاز داره جذب بدنتون بشه و زمانی که شما
بیاید همزمان زردچوبه هم استفاده کنید. باعث میشه که اون آهنی که میل کرده، نوشجان کرده، استفاده کرده، به بدنتون رسوندید نتونه جذب بدنتون بشه و به همین صورت در بهترین حالت از بدنتون دفع بشه و یا ممکنه باعث ایجاد سمومی در بدنتون بشه. پس اگر شما دچار این مشکلات هستید و در کنار این مشکلات میاد قرص هم مصرف میکنید، بهتره که از زردچوبه برای مصرف زیاد و همچنین برای طولانی مدت تا حدودی پرهیز کنید و سعی کنید اون رو قطع کنید. و مورد آخر هم که میشه گفت توی مورد پنجم تا حدودی بهش اشاره کردیم، ایجاد سنگ کلیه است که باعث میشه همونطور که باعث انقباض کیسه صفرا شد، باعث انقباض راههای مجاری ادراری هم میشه و میتونه موجب ایجاد سنگ و تنگ شدن مجاری ادرار کنه که این خودش دوباره مشکلات خیلی زیادی رو میتونه برای ما ایجاد کنه. پس بهتره که میزان مصرف زردچوبه رو تا جایی که میتونیم بیاریم پایین و زندگی بهتری هم داشته باشیم. خب این شد 7 اشتباه و 7 خطری که میتونه زردچوبه برای بدن ما داشته باشه و بهتره که در اسرع زمان بیایم مصرف زردچوبه رو تا حدود خیلی زیادی کم کنیم یا کامل هم قطعش کنیم. همچنین ما 2 تا ویدیو مرتبط با این ویدیو ساختیم که میتونید روی تاثیر مشاهده کنید، ببینید، لذت ببرید و همیشه بدنی سالم و صحیح داشته باشید. مرسی که همراهی میکنید. دوستتون